فرودگاه آتاتورک در استانبول شامگاه سه‌شنبه هدف حمله تروریستی قرار گرفت. به بورا بایراکتار خبرنگار یورونیوز در استانبول ملحق می‌شویم. با توجه به اینکه نخست وزیر ترکیه تدابیر امنیتی ویژه‌ای را در فرودگاه آتاتورک استانبول در نظر گرفته بود، چطور این سه بمب‌گذار انتحاری توانستند وارد فرودگاه شوند؟ جایی که مسافران و نزدیکانشان کاملا کنترل می‌شوند، آنها چطور توانستند کلاشینکوف به داخل فرودگاه ببرند؟ درست پشت سر من ورودی فرودگاه است. اولین جایی که در فرودگاه وارد آن می‌شویم، می‌بینید که خودروها وارد می‌شوند و پلیس کنترل می‌کند. پلیس به خودروهایی که نزدیک می‌شوند نگاهی می‌اندازد و اگر مورد مشکوکی نباشد به آنها اجازه ورود می‌دهد. حدود 500 تا 600 متر جلوتر از آن ترمینال پروازهای خروجی است. احتمالاً تروریست‌ها با تاکسی از این ورودی گذشتند. آنها در ورودی اصلی که با دستگاه‌های اسکنر شدیداً تحت کنترل است، جلیقه به تن کردند و از آنجا که هوا در این فصل در استانبول گرم است، پلیس به آنها مشکوک شد. در این لحظه بود که آنها برای از میان برداشتن مانع کنترلی اقدام به تیراندازی کردند و اولین انفجار روی داد. درست پس از آن دیگر مهاجمان انتحاری خود را به داخل ترمینال رساندند. مشکل اصلی این است که در ورودی اول که درست پشت سر من است، کنترل به معنای واقعی صورت نمی گیرد و همه خودروها کنترل نمی شوند. گروه داعش اخیراً مخالفت خود را با مذاکرات ترکیه و اسرائیل برای عادی سازی روابط اعلام کرده است. آیا این حمله ارتباطی با این موضوع دارد؟ وقتی به این حمله توجه می‌کنیم، می‌بینیم که موضوع به غایت پیچیده است. گرچه خبر مربوط به روابط بین ترکیه و اسرائیل تنها چند روز پیش منتشر شد، اما متوجه شدیم که آنها کارهای مقدماتی این حمله را قبلاً انجام داده بودند. برخلاف اینکه این حمله می‌تواند واکنشی به تصمیم ترکیه باشد، باید گفت که داعش علیه ترکیه دست به تحرکات زیادی زده. داعش امسال در ترکیه 4 حمله انجام داده و حمله اخیر نهمین آن در کل حملات این گروه است. این گروه تروریستی ترکیه را به این دلیل هدف قرار داده که حکومت آن لایک است و ترکیه عضو ائتلاف مبارزه با داعش محسوب می شود. علاوه بر این دومین سالگرد اعلام خلافت داعش است. از سوی دیگر چند عملیات امنیتی مهم علیه داعش در ترکیه صورت گرفته است. Çok teşekkürler Bora. Senden gelişmeleri almaya devam edeceğiz. Kolay gelsin.